سلام عزیزم، چطوری؟ خوبی؟ الان خوبم. آره شیفتم. تو چطوری؟ چه خبراتی که؟ دکتر خبر کنی! خانم زود دکتر خبر کن، بچم مورد اضطراریه. وای خانم پرستار دستم به دامنت، سریع دکتر خبر کنید، بچم تصادف کرده داره میمیره. بدو یه لحظه وایسا دارم صحبت میکنم. یه لحظه چند ثانیه وایسا. خب دیگه چه خبره؟ خوبی؟ خانم خوبی؟ شخصیت داشتش، دارم میگم بچم داره میمیره. خب دیگه چیکار کنم؟ ببینم پلیس برام دور پول تو بیا بعد ببینم چیکار کنم. وای همه اینا رو پر کنن. آره وای بابا تا من پر کنم میگم موردم اورژانسیه. وای چقدر تو اعصاب من میره، چقدر سر و کله بذارم. بفرمایید پر کردم. تو یه دستی مشتری از گوشی از زمین از گوشی 5 میلیون میشه. من اینجا دولتی نیست. چرا دولتی؟ ولی نرخش همینه. 96.53 مرد. بدو مرد. بابا برو میشه صدات میزنم. بابا کسی اینجا جز منی، چجوری میشین صدا میزنم؟ بابا میگم بچم موردش اورژانسیه. بابا یه چی کار کنم؟ این همه مشتری هم نشسته. برو بشین. بابا چه وضعیه؟ مسخرش در آوردن. عزیزم ببخش صدا میکنم بلند شد. A few moments later. الو سلام، چطوره؟ تو خوبی؟ سلامتی؟ خود تو خوبی؟ خانواده چطوره؟ مرسی ممنون، منم خوبم. آره شیفتم. ممنون، سلامت باشید. آره حتما یه شب میام بازم. خیلی حال دادون شب خونتون. مرسی، بازم مزاحمتون میشم. آره آی دکتر مزاحمتون شدم، یه اتفاق بد افتاده. اتاق 114 حالش بد شده، اکسیژن خونش اومده پایین، داره میمیره. آره فیلش که زیاد مهم نیست، حالا خودم یه کارش میکنم. باشه حتما میام مزاحمتون میشم. ممنون، فدای شما برم. اول شما قطع کنید، اول شما جون من. باشه کار ندارید، شبتون بخیر. آقای نبدیان یه کیسه خون بیار داخل اتاق 114. قلبم کو؟ وای سال دستم بنده، بعدن میام. خب باشه هر موقع دست تو خالی شد بیاری. خدا نگهدار. ها باشه.